آن مرد در نزدیکی های همین خزان رفتنی است. در برق ریزان سال 1393 هجری خورشیدی. مردی که حدود 13 سال پیش از این روز با ظاهر متفاوتی دل به دریای حکومت زد. دریایی که رنگش از هر سرخی سرختر بود. در آن زمانها که کرزی از کرز قندهار بود و نه یک رئیس جمهور، بیشتر میخندید، شادتر بود و پرگپتر. با موهای کم پشت مثل حالا، اما کمی سیاه رنگتر، چهرهش بشاشتر، قدش ایستاده تر و نگاهش مهربانتر بود. در آن روزها که تکه پیراهنش را میشد در بازار پل خشتی هم یافت و عطرش مارک اروپایی نداشت، بوتهایش براق نبود و رنگ پوستش به زردی نمیزد. در آن روزها او به افغانستان آمد تا رئیس جمهور شود. اما گویا او در این 13 سال به اندازه 30 سال چهره باخته است. در این سالها که شهرها آبادتر، خانه ها امن‌تر و درختان سرسبزتر از گذشته، اما او روز به روز خمیده‌تر و دلنازکتر از گذشته می شد. به طوری که احساس می کنیم خشت خشت آبادی این سالها را او با دستانش روی هم مانده باشد، که شاید مانده باشد. بله، به نظرم او رئیس جمهور یک کشور نه، بلکه رئیس جمهور یک ویرانه، رئیس جمهور مشتی به بیگانه فروخته و شماری همه چیز باخته به افراد فروخته شده و بیگانه شده. بله، او به معنای واقعی کلمه رئیس جمهور سرزمین فریادها و ناله ها شده. فریاد مادری که فرزندانش را از دست داده بود، پدری که پسری را از دست داده بود و یا کودکی که هر دو را به واسطه یک گلوله به خدا سپرده بود. مثل اینکه او آمده بود تا بر اشک‌ها ریاست کند و بس. البته در این مدت او هم کم از دست نداد. برادرش را با دستانش خاک کرد و اشکی نریخت. پسر کاکایش را کشتند و دم نزد. آبرویش را بردند و چیزی نگفت و قصد جانش را کردند و نترسید. زیرا هم و غم او چیز دیگری بود. نگرانیش آینده این مرزوبان بود. تا اینکه دلاشوبی‌هایش کار دستش داد و در یکی از روزها بغض گلویش ترکید تا اشکش را هم دیده باشیم. مردی که قرار بود بر ما ریاست کند خودم دیدم که التماسم کرد و اشک ریخت. جالب است، او اشک ریخت، اما بعضی ها در همان روزها به او خندیدند و گفتند که اشک تمساح ریختن از چشمان رئیس جمهور. اما او باز هم در برابر این گپ‌ها سکوت کرد. با شنیدن این حرفا احساس کردم که ابلیس خیلی بیشتر از آن چیزی که فکرش را می‌کنیم بر بعضی ها نفوذ کرده است. منتقدانش رادیوهایشان را تنظیم کردند روی موج تخریب. روزنامه‌هایشان را ستون بندی کردند با تیتر توهین. تلویزیون‌هایشان را همگام کردند در برنامه کوبیدن کرزی. سایت‌هایشان را قالب بندی کردند به شکل تهدید تا این مرد قندهاری تسلیم شود. راه رفته را برگردد، پایش را پس بکشد، عقب نشینی کند که نکرد. با این حال او حالا رفته نیست. چه خوشحال باشیم و چه ناراحت. چه از خوشحالی جشن بگیریم و پایکوبی کنیم، چه سیاه بپوشیم و بر صورتمان ناخون بکشیم. حامد کرزی می رود. نمیدانم که در این دم آخر باید از او تقدیر کرد یا همچنان به او توهین کرد. راستش این چیزیست که تنها خود او میداند و خدایش و بس. پس خدایا سفرش را بخیر داشته باش. رئیس جمهور ما، خدا حافظ.